به نام خدای بخشنده مهربان. در بیان آفرینش مرگ. و اما صورت فرشته ملک الموت مانند صورت اسرافیل علیه السلام است، چی در روی و چی در زبان و بالها. باز الله داناتر است. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروجهم مشیدة. هر کجا باشید، اگرچه در کاخهای بسیار محکم، مرگ شما را فرا رسد و از چنگ مرگ به هیچ چاره رهایی ندارید. سوره نساء آیه 78. در حدیث نبوی آمده است که چون الله تعالی موت را آفرید، آن را از مخلوق به 1000 پرده نهان داشت و آن از آسمان ها و زمین بزرگتر است. پس موت با 70,000 زنجیر بسته شد که درازی هر زنجیر با مقدار مسافه 1000 سال بود. فرشتگان این را نمی دانستند و به آن نزدیک نمی شدند، اما آواز او را می شنیدند و نمی دانستند که چه چیز است. این ندانستن آنها تا زمان آفرینش آدم علیه السلام دوام کرد. پس پروردگار آدم علیه السلام را خلق کرد و ملک الموت یعنی عزراییل را بر وی مسلط گردانید. ملک الموت گفت: ای رب من، چیست موت؟ الله تعالی آن پرده های را که موت را پوشانیده بودند امر داد که از او دور شوند. با دور شدن آنها عزراییل موت را دید. پس الله تعالی به فرشتگان امر نمود که بایستید و نظر کنید به سوی موت. فرشتگان بایستادند و او تعالی بر موت فرمود تا بر ایشان با بالهای تمام و گشادن چشمها به پرواز شود. چون موت بالای آنها به پرواز شد و ایشان به او نظر انداختند، همگی از هوش رفتند و این حال 1000 سال ادامه یافت. آنگاه که به هوش آمدند گفتند: ای رب ما، آیا در آفرینش از این بزرگتر چیزی را آفریده ای؟ الله تعالی فرمود: من او را آفریدم و من از وی بزرگترم و به درستی هر مخلوق لذت او را می چشد. حق سبحانه و تعالی به ملک الموت گفت: ای عزراییل، تو را بر مرگ مسلط یعنی پیروز خوجین گردانیدم. پس قوت داد او را الله تعالی و ملک الموت او را پذیرفت. از این مرگ آرام نگرفت. مرگ گفت: ای رب من، به من رخصت ده تا باری در آسمان ها و زمین ندا کنم. او تعالی اجازه داد. پس مرگ با تمام آواز ندا کرد: من آن مرگم که جدایی می اندازم میان مرد و زن. من آن مرگم که جدایی می افکنم میان دختران و مادران. من آن مرگم که جدا می کنم پدران و پسران را از هم. من آن مرگم که جدایی می افکنم میان قوی و ضعیف. من آن مرگم که جدایی وارد می سازم میان خواهران و برادران. من آن مرگم که خانه ها و قصر و کوشک ها را خراب می کنم. و من آن مرگم که شما را هلاک می کنم، اگرچه باشید در کوشک های محکم و هیچ مخلوق مرا نچشیده نمی ماند. چون مرگ فرود آید پیش هر کسی، پیش روی وی به صورت خود بایستد. نفس یعنی روح مرگ را دیده پرسد: تو کیستی و چی می خواهی؟ مرگ گوید: من آن مرگم که تو را از دنیا بیرون می کشم، اولاد تو را یتیم، زنت را بیوه، مال تو را میراث وارثان تو می گردانم. اگر برای نفس خود عملی نیکی پیش فرستاده باشی،
امروز به سوی تو باز می آید و اگر نه پس کار نیک بعد از این به تو نفع نمی رساند. چون روح این کلمه را از مرگ بشنود روی خود جانب دیگر بگرداند، مرگ را باز هم پیش روی خود ایستاده ببیند، پس باز روی سوی دیگر بگرداند، باز هم مرگ را پیش خود ایستاده ببیند. مرگ گوید آیا مرا نمی شناسی؟ من آن مرگم که ارواح پدر و مادر تو را قبض کرده بودم و تو این را نظاره داشتی ولی هیچ نفعی به آن رسانیده نتوانستی. اکنون روح تو را قبض خواهم کرد تا فرزندان تو این را ببینند و نفعی به تو رسانیده نتوانند. به تحقیق من آن مرگم که اهل قرنهای گذشته را فنا کردم که در قوت و نیرو از شما برتری داشتند. پس مرگ از او بپرسد دنیا را چگونه دیدی؟ روح گوید دنیا را غدر کننده یعنی بی‌وفا دریافتم. بعد این الله تعالی دنیا را به صورت پیرزنی آورد. دنیا گوید ای گناهکار، شرم نمی کنی؟ تو در من گناه صادر کرده و خود را از گناه باز نداشته. به تحقیق مرا طلب کردی و من تو را طلب نداشتم، تا آنکه حرام را از حلال جدا نکردی. گمان نداشته که روزی از دنیا جدا می شوی. من بیزارم از تو و از عمل تو. نفس مال خود را به دست دیگری افتاده ببیند. مال با او گوید ای عاصی، ای گناهکار، به تحقیق تو مرا بغیر شرع حق شرعی حاصل نموده و فقیران و مسکینان صدقه نکرده. اکنون امروز من به دست دیگری افتادم و دلیل این قول الله تعالی است که فرموده روزی که نفع نکند کسی را نه مال و نه پسران مگر کسی را که آمد نزد الله تعالی با دل سلامت از گناه. چون این را آن مستحر بشنود بگوید ای رب من بازگردان مرا، شاید عمل صالح کنم و بجا آورم اعمال خیری را که تاکنون نکردم. و انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الا اجل قریب فاصدق و اکن من الصالحین. و از آنچه شما را عطا کرده ایم خرج کنید پیش از آن که به یکی از شما مرگ بیاید و بگویید ای پروردگار من کاش که مرا تا مدت اندک موفق می گذاشتی تا صدقه می کردم و از صالحان می شدم. سوره المنافقون آیت 10. او تعالی فرماید چون آید اجل ایشان تأخیر نکند از آن به قدر 1 ساعت و نه تقدیم کند. ولی کل امت اجل فاذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون. هر قوم را دوره و اجل معین است که چون فرا رسد لحظه مقدم و مؤخر نتواند کرد. سوره اعراف آیت 34. و هرگز مؤخر نمی کند الله تعالی چون اجل کسی فرا رسد. ولن یؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبیر بما تعملون. و خدا هرگز کسی را که اجلش بیاید مهلت نمی دهد و خدا به آنچه می کند خبردار است. سوره المنافقون آیت 11. در همان دم و لحظه در قضا رفتن ملک الموت روح انسان را قبض می کند. اگر بنده مؤمن باشد به نیکبختی و اگر منافق باشد به بدبختی بمیرد. قول الله است که به تحقیق نامه اعمال نیکوکاران در علیین است. قال این کتاب
ابرار الله فی علیین. حقا به درستی که نامه اعمال نیکوکاران در علیین است. سوره مطففین آیت 18. و ما ادراک ما علیون، و چی چیز تو را آگاه ساخت که علیین چیست؟ سوره مطففین آیت 19. کتاب مرقوم، کتاب است نوشته شده. سوره مطففین آیت 20. یشهده المقربون، که نزدیکان خدا به آن حاضر می شوند. سوره مطففین آیت 21. و به تحقیق نامه اعمال بدکاران در سجین است. کلا این کتاب الفجار لفی السجین. نه به درستی که نامه اعمال بدکاران در سجین است. سوره مطففین آیت 7. تشکر به دقتتان. از شما خواهش می نماییم که به کانال ما آبونه شده نوارهای ما را لایک گذارید تا که دسترس دیگران نیز گردد. خدا همه ما را در پناهش نگاه دارد.